من یه چیزی تو ذهنم هست ممکنه بگم مسخرم کنید، فردا ممکن تو روزنامه‌ها یه چیزایی بنویسن، اما حالا رسیده اینجا معلوم نیست من دیگه زنده بمونم. بذار اینو به شما بگم. من تو دلم اینه که اون چادر حضرت زهرا که چندین وصله داشت، اون از همه کهکشان‌های عالم ارزشش بیشتر، از همه کهکشان‌های عالم ارزشش بیشتر. همه عالمیان افتخار میکنن که یک سایه از اون چادر به سرشون بیفت. چادرت را بتکان، روزی ما را بفرست، ای که روزی دعا لمحم از چادر تو. خدای همچه کسی را به ما داره، به همچون شناخت برنسید. چقدر یاد حضرت زهرا هستیم در زندگی. غفلته، ولی سعی کنیم اون وقتی احتیاج داریم اقلا بریم در خونش. نه تنها احتیاج اون وقتی که بیماری سرطان داریم، برای گرفتاری های فرهنگی جامعهمون، برای بلاها و فتنه های آخر الزمانی که همه بهش مبتلا هست، برای نگرانی هایی که برای آینده دخترای پسرهای خودمون داریم. مگر لحظه ای که دگر سر نداره، مگر لحظه ای که دگر سر نداره، من از خاک پای تو سر. احتیاج نداریم یک کسی به ما کمک کنه در اینا و مطمئن هستیم تنها چیزی که میتونه در مقابل انبوه این بلاها مقاومت کند عنایت اهل بیت و توسل ممناست. چادرت را پناهی از این خیمه بهتر نداره، پناهی از این خیمه بهتر. از حالا تصمیم بگیریم که توسلاتمون رو به اهل بیت بیشتر کنیم. توسل هم حتما این نیست که آدم مجلس روزه بگیره و شب تا سحر بشینه سینه بزنه. یا السلام علیک یا فاطمه المعصومه هم توسل، بلکه یه توجه قلبی هم توسلی. اگه صادقانه باشه معونه ای نداره، همت میخواد، معرفت میخواد. تجربه کنید ببینید یه هفته اگر این حالت رو در خودتون حفظ کنید ببینید زندگیتون چجور. اینجا مرکز مقاومت است.